ایشون وقتی به ما مراجعه کردن و بعد از اینکه ما تاریخچه در واقع وضعیت مشکلاتشون و وضعیت‌های درمانی که قبلا براشون انجام شده متوجه شدیم که با یک وضعیت پیچیده و طولانی رو در واقع طی کردن و الان ما مراجعه کردن. در واقع اتفاقی که افتاده بود این بود که ایشون چند ماه گذشته مراجعه کرده بودن و در یک عمل بیمارستانی طولانی 8 ساعته 5 تا پیوند استخوان براشون انجام شده بود و تعدادی ایمپلنت هم در داخل فکشون قرار داده شده بود و با اینکه در واقع 3 ماه از تاریخ جراحی گذشته بود هنوز در واقع علائمی از عفونت و در واقع عریان بودن حتی استخوان فک در داخل دهانشون مشاهده میشد و مشکلات عدیده‌ای رو داشتن. و بعد از اینکه قرار شد که ما برنامه‌های درمانی ایشون رو شروع بکنیم، شروع به در واقع جمع‌آوری اطلاعات و کارهای معاینه و تشخیصی خودمون کردیم. به طور خلاصه اگر بخوام اینجا نشون بدم، ایشون فردی هستن که در واقع در اوایل 50 سالگی و از نظر سلامت عمومی فرد کاملا سالمی هستن و همونطور که گفتم در میانسالی هستن و سن کمی رو دارن. ولی در آنالیز لب‌ها اگر که دقت بکنیم می‌بینیم که چین و چروک‌های بسیار زیادی در اطراف لب‌ها هست و لب‌ها کاملا باریک شده که از علائم در واقع افراد مسن هست و اینجا به ما نشون داده میشه که این فرد نه تنها دندوناشو از دست داده بلکه با این تغییراتی که در صورتشون اتفاق افتاده چهرهشون بسیار مسن‌تر از اون چیزی که در واقعیت وجود داره نشون داده میشه. در آنالیزهای نزدیکتری که انجام میشه برای این بیمار همونطور که می‌بینید روابط فک بالا و پایین کاملا به هم خورده و لب بالا عقب‌تر از لب پایین قرار گرفته علیرغم اینکه روابط فکشون چنین وضعی رو نشون نمیداد به ما. از طرفی زوایای قرارگیری کف بینی و در واقع لب بالا کاملا به هم خورده و باز ما نیزولبیال انگلمون اینجا بسیار عمیق شده که یکی از مشخصات صورت‌های بسیار در واقع مسن هستش که با وضعیت در واقع اسکلتی و وضعیت سنیشون اصلا همخوانی نداشت و اینا تغییراتی بود که به خاطر از دست دادن دندون‌ها و استخوان در ایشون اتفاق افتاده بود. پس ما در مورد ایشون نه تنها لازم داریم که در واقع دندون‌ها رو جایگزین بکنیم بلکه نیاز هستش که استخوان‌های از دست رفته و وضعیت در واقع به هم ریخته صورت رو هم بتونیم که براشون بازسازی کنیم. به طور خلاصه من پروسه درمانی که براشون انجام شده رو توضیح میدم. این بعد از اینکه مراحل تشخیصی رو ما طی کردیم در صلح جراحی یک همچین وضعیتی رو می‌بینیم. بعد از اینکه جراحی رو ما شروع کردیم می‌بینیم که 4 تا ایمپلنتی که در واقع عفونی شدن، فیل شدن و با استخوان جوش نخوردن اینجا وجود داره. 3 تا از پیوندهای استخوانی که در واقع عفونی بودن توی فک بالا بود برایشون، همونطور که می‌بینید پیچ‌های نامناسبی که توی فک گذاشته شده اینا همه خارج میشه. این فک‌هایی که در واقع به صورت جوش نخورده و عفونی در استخوان هستن خارج میشه. پیوندهای استخوان ناموفقی که وجود دارن اینجا اینا حتما باید خارج بشه و ناحیه کاملا پاکسازی بشه. این وضعیت بعد از پاکسازی و تغییرات مختصری هست که روی استخوان داریم. و بلافاصله بعد از مهیا کردن شرایط استخوان، چون بیمار در واقع از ابتدا اصلا نیاز به بازسازی استخوان هم داشته، ولی با این حال با در واقع همونطور که گفتم نوع ایمپلنت‌هایی که برای ما موجود هست و بر اساس راهنمای جراحی که ما از قبل طراحی کردیم، فرم دندان‌ها و فرم لب‌ها رو باید بازسازی کنه. بر اساس راهنمای جراحی این ایمپلنت‌ها همونطور که می‌بینید به صورت خیلی زیبایی در داخل فک بیمار گذاشته شده و بیمار همونطور که گفتم نیاز به پیوند استخوان داشت، چون واقعا استخوان از بین رفته بود. در مورد ایشون پیوند استخوان کامل در سطح سر فک براشون به صورت همزمان قرار دادن این ایمپلنت‌ها انجام شده و مراحل پیوند استخوان رو میتونیم اینجا ببینیم و در واقع قطعات پروتزی اولیه در روی ایمپلنت‌ها هم اینجا ببینیم که قرار داده شده. بلافاصله بعد از تمام شدن جراحی هست که ببینید مراحل قالب‌گیری فاینال برای ساخت پروتز بلافاصله بعد از جراحی انجام شده. یعنی ما صبح جراحی رو شروع کردیم ساعت 9 صبح، الان ساعت 12 مراحل ساخت دندون برای بیمار شروع شده. بعد از اینکه این مرحله انجام میشه بیمار چند ساعت برای استراحت حالا یا در کلینیک ما میمونن یا اینکه منزلشون تشریف میبرن و دوباره میارن برمیگردن. بعد از اینکه برمیگردن شما بعد
چند ساعت در همون روز دارید می‌بینید بعد از ظهر همون روز هستش، علیرغم عملی که در واقع درمان‌های وسیعی براشون انجام شده، یعنی در بافت‌های عفونی قبلی خارج شده، ایمپلنت‌های قبلی خارج شده، استخوان تصحیح شده، 6 تا ایمپلنت گذاشته شده و پیوندهای وسیع برای سرتاسر فک انجام شده. چند ساعت بعد می‌بینید که آسیب بافتی چقدر کم هست و کوچکترین آسیبی رو روی سطوح بافت‌ها ما نمی‌تونیم ببینیم که در واقع این باعث هم راحتی بیمار در روز انجام عمل‌های جراحی میشه و هم در بعدش بیمار آسیب‌ها و ناراحتی کمتری رو در معرض خواهد داشت. و باز این تصویر همون روز بعد از ظهر تقریبا ساعت 7 بعد از ظهر نشون میده که در واقع درمان‌های آماده شده در دماغشون قرار داده شده و میتونن از این برای غذا خوردن، برای صحبت کردن و در واقع سایر فعالیت‌های روزمره اجتماعی و خانوادگیشون بتونن استفاده بکنن. همون تصویر در صبح و عصر رو داریم می‌بینیم. قشنگی این تصویر واقعا برای ما در این هستش که این تصویر چهره و این تصویر خسته‌ای که داریم می‌بینیم تصویر صبح ما هستش و این تصویر خندونی که در واقع داریم می‌بینیم و ما ازشون خواستیم برای در واقع کارهای آنالیزی خودمون تصاویر رو برداریم و ازشون خواستیم که لبخند بزنن که ما از لب بتونیم عکس بگیریم و واقعا به جای لبخند ما خنده تحویل گرفتیم و خستگی ما و خستگی خودشون بعد از این روز کاری در واقع سنگین از بین رفته و چهره خندون رو ما علیرضا رو می‌بینیم که در همون روز بعد از ظهر خنده‌شون رو دست